Bismillahirrahmanirrahim. Welcome dear student to our new lecture of financial accounting. In previous lecture we have discussed about double declining or 200% depreciation method, and we have solved an example also. Depreciation method رما تشریح کرده بودیم لکچر قبلی و دربارش یک example را هم کار کرده بودیم. The lecture امروزی ما example number 2.9 از پیش ما یک example دیگه است که کار میکنیم با همون double declining method تا که شما دقیق بفهمین و بشناسین که این method کدام چیزها داشت می باشه و چه قسم یک سوال را ما حل کرده میتونیم. در اگزام در هر جایی که بیا سوال این قسم میایه سوال اول بفهمین که سوال چی است. سوال ببینین پیش ما A dairy storage tank acquired at the beginning of the fiscal year at the cost of 98,500 has an estimated residual value of 7,500 and the estimated useful life of 10 years. Determine the following. Calculate the depreciation expenses, cumulative depreciation and book value for every year using double declining method. چی میکنین؟ یک مثال است که یک دایری استوریج تانک، یک تانکی شیر که ذخیره میشه او را خریداری شده در شروع سال و قیمت 98,500 دلار. has an estimated residual value و بعد از استفاده شدن تخمینی قیمت امی اسید که از پیش ما 7,500 است، یعنی 7,500 دلار میشه residual valueش. an estimated useful life of 10 year و 10 سال ما تخمینا امی تانکی را استفاده کرده میتونیم. determine the following point چیزها را حل کنین. اول calculate the depreciation expenses، مصارفات استهلاک معلوم کنین، cumulative depreciation معلوم کنین و book value معلوم کنین for every به هر سال using double declining method. چی کنین؟ double declining method را استفاده کنین و هر سال depreciation expenses cumulative depreciation و book value را معلوم کنین. من سره سوال لا شو شرکت دایری شرکت تا در لبنیت پروشی و شرکت تا شو یو تانکی اخسته ده نه استوریج پارا ذخیره کولی پارا لبنیت ذخیره کولی پارا شدو ذخیره کولی پارا یو تانک اخسته ده. نو هغه ټانکی چې د دوی په 98,500 ډالر اخیستې ده قیمت ده او تخمینا دوی دا استیمیټ کړی ده دا وروسته د استفادې نه به د قیمت 9,500 ډالر سي او تخمینا یوزفل لایف یې دې سره راویستی ده 10 کاله ده. determine the following د لاندې کارونه تاسې وکئ. calculate depreciation expenses د هر کال لپاره، cumulative depreciation د هر کال لپاره او book value د هر کال لپاره double declining method استفاده کوي. So we are going to solve this example. Solution is with us. First we have to collect the data. اول مرحله ما چی میکنیم؟ دیتا را ما جمع‌آوری کنیم. پیش ما cost است، cost of dairy tanks, dairy storage tank مساوی است پیش ما 98,500. The second one is residual value مساوی است پیش ما 7,500. useful life مساوی است پیش ما 10 years. These were the information that is given in the example in the question. Now rate معلوم میکنیم. باید ما چی کنیم؟ اول rate معلوم میکنیم. rate پیش ما مساوی است 1 divided by useful life ضرب 200
percent. This is the formula for calculating the rate. پس با همین مطابق ما چه میکنیم؟ ریت معلوم میکنیم که ریت پیش ما از 1 divided by 10 ضرب 200% مساوی است 1 divided by 10 چه قمیشه معلوم میکنیم 1 divided by 10 مساوی است پیش ما 1 divided by 10 0.1 0.1 ضرب 200 مساوی است پیش ما ضرب 20% ریت را ما کالکولیت کردیم که ای دارایی که هست و مطابق 20% residual 20% ریت کی است ای depreciation expenses کی است او میآید یعنی هر سال 20% ویلیو از دست داده میره ما دبل دیکلاینینگ میتد استفاده میکنیم از او خاطر به هر سال به جای کاست که از به سال دوم سیم چهارم همین قسم تا آخر سال باید چی کنیم ما 20% استفاده کنیم و بوک ویلیو و مطابق همین 20% باید کالکولیت شد پس میریم ما چی میکنیم سکیجول شیدیول ما چی میکنیم جور میکنیم برش سکیجول پیش ما چه قسم از insert میکنیم table را insert table year cost rate residual depreciation expenses cumulative depreciation and book value یک سال دو سال سه سال چهار شش هفت دیگه شه باز معلوم میکنیم هم قسم میندازیم year کالم اول پیش ما year دوم پیش ما cost سیم پیش ما rate چهارم پیش ما depreciation expenses cumulative depreciation and book value خب سال اول پیش ما cost کیا است cost چقدر است 98,500 cost پیش ما 98,500 است پیش ریت پیش ما چقدر است ما معلوم کردیم ریت پیش ما 20% است پس depreciation expenses با سال اول چقدر می آید 98,500 multiplied by 0.20 will be equal to 19,700 19,000 the first year depreciation expenses 19,700 first year depreciation expenses equal to 19,700 same will be accumulated depreciation 19,700 سال اول مجموع depreciation که دایی asset آمده پیش ما 19,700 است به همین مطابق book value چقدر می آید book value رو ببینین 98,500 minus 19,700 equal to 78,800 78,800 so that is the first year book value depreciation expenses according to 20% rate and accumulated depreciation سال اول 98,500 کاست بود پیش ما این خریداری کرده بودیم با این ریت depreciation expenses میشه 20% که ازی پیدا کردیم پیش ما 19,700 شد این هم مجموع عمیقه است و 19,700 که از 98,500 منفی کردیم 78,800 آمد پیش من سره اول کال که 99,900 من سره کاست و
40% موږ ریټ راوېست ریټ مطابق 40% دې موږ سره معلوم ک 9900 راغله 9900 موږ سره کمیونټي ډیپریسیشن هم ده 9900 موږ د 98000 نه منفي کړل موږ سره 88000 موږ سره راغله دوم کال لپاره the cost for the second year should be book value of the first year دوم کال کې موږ سره cost به موږ سره اخلو book value براسي موږ سره cost پسې دی اول کال book value موږ سره دوم کال شي سي cost پسې موږ سره بس 77800 20% از 77800 اگر ما 20% معلوم کنیم 0.20 پیش ما چقدر میآید 15760 شما 15760 15,760 is the depreciation expenses for the second year on the basis of 20%. So now accumulated depreciation should be when we add the depreciation expenses of the second year with accumulated depreciation of the first year. 15,760 plus 19,700 will be equal to 35,460. 35,460 35,460 مجموعه دو سال depreciation expenses در دارایی آمده. همین 35,460 را ما منفی میکنیم از 98,500. این باید فکرتان باشه دا باید تاسو په ذهن کې وي چې دا منګه د دې کاست نه منفي کوو دا منګ باید د اوریجنل کاست نه هر یو کومل ډیپریسیشن باید منګه منفي کوو څو منګه بوک ویلیو راو باسو نو 15,000 منګه 98,500 نه منفي کوو منګ سره راځي چې 35,000 باید ما از هر سال accumulated depreciation क्या सूरा बाय as original cost منفی کنیم ताकि book value ما मालूम में کنیم مثال سیم ببینین book value پیش ما میآید cost میشه 20% امو 20% از اینکه 20% ما معلوم کنیم پیش ما چقدر میآید 63 63040 multiplied by 0.20 12,608 2608 پیش ما در سال سیم آمده depreciation expenses منفی میکنیم جمع میکنیم همراه 35,460 پیش ما میآید 48,068 48,068 is the accumulated depreciation for up to third year. ما چه میکنیم از 98,500 منفی میکنیم 48,068 50,432 پیش ما بوک ویلیو شد همین بوک ویلیو مثال چهارم پیش ما کاست میشه پنجم ششم هفتم هشتم نهم دهم خب با این هم 20% ما چی میکنیم معلوم میکنیم از اینکه 20% ما معلوم کنیم چقدر میآید
0.20 پیش ما میایه 10,086 شاری 4 10,086.4 جمع میشه با 48,068 پیش ما 58,154 شاری 4 این را ما چی میکنیم؟ منفی میکنیم از 98,500 منفی 58,154.4 مساوی میشه پیش ما 40,345 40,345.6 امی پیش ما بوک ویلیو سال چهارم پیش ما cost for the 5th year بی هم 20% معلوم کنیم ما که چقدر میآید 8,069 1 2 این جمع میکنیم با 58,154.4 66,223 شاریه 52 66,223 شاریه 52 is the accumulated depreciation up to 5 years of the asset which have cost 98,500 ما چی میکنیم؟ امیره منفی میکنیم از 98,500 منفی 66,223 شاریه 52 52 که جمع کنیم ایره باید 98,500 منفی 66,223 شاریه 52 منفی کنیم پیش ما میایه 32,276 32,276 32,276 شاریه 48 so that will be the cost for the 6th year سال ششم پیش ما باید باشه cost از ما 0.20% که ما معلوم کنیم شش هزار و 455 6,455.29 جمع 66,223 شاریه 52 72,676 72,668 678 اشاریه 81
2000 شپږ سوه اتاویا موږ سره ټوټل ډپریسیشن اکمولیټ ډپریسیشن ده تر شپږم کاله پورې نو ده چلبو کو ستا منفی کو 98500 منفی 72676.81 ششتم بودم ده 25821 پنځه څونه اته سوه یوویشت 5,821.19. So that should be the cost for the 7th year, and 20% بامی ما 20% معلوم میکنیم که چه قمیه 5164 اشاریه دو سه depreciation expenses جمع 72,678.81. That will be equal to 7,843 7,843.04. ایرا ما منفی میکنیم از 98,500 منفی 77,843.04. وقتی که از این منفی کنیم پیش ما میایم 20,656 20,556 656 اشاریه 96. And that should be the book value after 7th year, and the book value should be equal to cost for the 8th year. 20% سریع هم ما معلوم میکنیم که 20% یازی چه قمیشه ضرب 0.20 4131 اشاریه 39. ببینید سال با سال declining میآید. اول 19,700 15,000 12,000 10,000 8,000 4,000 5,000 4,000 سال به سال depreciation expenses که اسو چی میشه declining میشه. دو چند اگه ببینید دو چند decline شده میره و مطابق همین چیزها که ما میبینیم سال به سال. از این خاطر میره declining balance method یا double declining method هم گفته میشه. حالا depreciation expenses سال هشتم جمع میکنیم با 77,843.04 7843.04 جمع 4131.39 مساوی میشه با 81,974 81,974.43. این را منفی میکنیم از 98,500 ماینس 81,974
74.43 از کاست 98,500 ما 81,974.43 را ما چه میکنیم؟ منفی کردیم، پیش ما 16,525 16,525 57 14,525 مونږ سره بوک ویلیو راغله د اتم کال، همدا د اتم کال بوک ویلیو مونږ سره نهم کال لپاره کاست چې مونږ سره کاست او په دې به مونږه 20% depreciation expenses مونږ راوباسو. 20% چې دې مونږ راوباسو مونږ سره کېږي 0.20 مساوي د 3,305 3,305.11 دا مونږ سره depreciation expenses د نهم کال لپاره دا مونږ جمع کو دې سره کوم depreciation سره چې مونږ سره دا 1,943 سره مونږ جمع کړل نو مونږ سره راغله 15,209 85,000 څخه 779.54. This is the cumulative depreciation for the third year. مثال سیم پیش ما cumulative depreciation این اقامه ده، ولی ایره همراه از ایره cumulative depreciation از 98,500 ما چی میکنیم؟ منفی میکنیم. 98,500 منفی 85,279.54 ایره که ما منفی کنیم پیش ما میاد 13,220 13,220.2446 13,220.46 is the book value for the 9th year. همو book value را ما میگیریم مثال دام که آخری سال از پیش ما، اینجا پیش ما کاست میشه. حالا اینجا متوجه باشین که 13,220 ما اینجا پیصدی نمیگیریم، ما اینجا همی کاست که است که بوک ویلیو سال نهم است، ایره ما به طور کاست سال دهم گرفتیم، همی کاست را ما میگیریم به طور د پیصدی د خانه پیصدی همی کاست اینیشل کاست را د سال دهم ازش منفی میکنیم residual value. residual value پیش ما چقدر است؟ residual value پیش ما از 7,500 را از همی 13,220 منفی میکنیم، او پیش ما depreciation expenses سال چندم است؟ سال دهم 7,500 13,220.46 منفی 7,500 منگا سو کرلو پا آخری کال که منگا ریٹ نمالمو پا دی بانده منگا دا کم کاست دا لسم کال که آخری کال که دا 11,200 دی نو منگل تسو کو دی نو منگا residual value سے منگ سر ونیم سر دا سوال که را کرده دا حقا با دی نو منفی کو نو چې کله مونږه دا ته منفي کو کوم شی مونږ سره راغله هغه مونږ سره چې دا هغه مونږ سره depreciation expenses د امدې کال لپاره ده.
نو دینا منگا منفی 1500 1500 منگا سی اوس دینا منفی کړل منگ سره 1500 شل اشاریه څلور شپږ راغله څونه راغله 1500 شل اشاریه څلور شپږ 5720.46 این را با چی میکنیم؟ این را جمع میکنیم همراه کدامش 85,279 اشاریه 54 85,279 اشاریه 54 جمع 5720.46 پیش ما چقدر میاد؟ 91,000 میاد. پیش ما توتال آمد 91,000. حالا چی میکنیم؟ 98,500 منفی میکنیم 91,000 از 98,500 که ما منفی کنیم 91,000 پیش ما چقدر میاد؟ 7,500 پیش ما میاد. That is the book value for the 10th year. نقاط کدام بود؟ یک نقطه اینی بود که ما هایلایت میکنیم. دیگه نقطه ای بود سال آخر باید بوک ویلیو پیش ما مساوی شود با چی؟ با رزیجوال ویلیو. این مساوی شد. یک چک میکنیم میره هر سال بوک ویلیو باید کاست چی باشه؟ این را هم چک کردیم تمام میشه. دیگه پوینت اینی بود که سال آخر باید ما فیصدی نگیریم اما کاست که از او باید رزیجوال ویلیو رو چی کنیم؟ منفی کنیم. اینی سه پوینت ها از باید از این متوجه باشین. بعد از این سوال خودتان صحیح میایه. منگ سره دا دری پوینت پکی دیسی او پوینت منگ سره دا دیسی د آخری کال بوک ویلیو باید منگ سره مساوی بی د رزیجوال ویلیو. رزیجوال ویلیو هم منگ سره و زره و نیم زره دا او آخری کال بوک ویلیو هم منگ سره سون راغلی و نیم زره راغلی. دین علاوه بل پوینت دا سی ریٹ که آخری کال کسی کم دا 1220 مطلب کاست او منگا منفی کو رزیجوال ویلیو دا باید پیدا وساتی او بل دا سے دی هر کال کاست دا اب دی پریویس کال دی پخوانی کال بوک ویلیو مطابق برابر وینو دا پوینټونه موږ سره ودا پای تاسو په نظر کې ونیسئ. होमवर्क की पारा या खपल प्रैक्टिस की पारा तसो फाइनेंशियल अकाउंटिंग फोल्डर तलार से फाइनेंशियल अकाउंटिंग में सारा फोल्डर दा पदे के मंग सारा फाइनेंशियल अकाउंटिंग चेक रिव्यू वारंट मंग सारा दा मंग सारा किताब दा पदे के तसो कैपिटल फिक्स एसेट के पेज नंबर मंग सारा मौजूद विलता चार सौ 26 चिप्तारे नहम फिक्स एसेट इंटेंजिबल एसेट صفحه نمبر 426 است. در این جبرین ببینین 9.15 هم قدم میتونین. A book acquired on January 5 on cost 84,000 has estimated useful life 12 سال چی داره 84,000 قیمتش است. assuming it will have no residual value its residual value صفر است. depreciation for each year the first 2 year سال اول دوم را depreciation expenses معلوم کنین و straight line method و by declining balance method using twice the straight line double declining method و با دیگه straight line method. سوال هم آسان است شما قدم میتونین. علاوه از ای دیگه سوالا را هم ببینین. پیش ما مختلف سوالا اکسرسایز است. پیش ما تمام سوالا را ببینین یک بار تمامشه هر کدامش که حل کردن میتونستین حل کنین. علاوه از ای پیش ما
ای چی هم از پیش ما پرابلم هم از پرابلم رو ببینین که a Corby company purchased tool sharpening equipment July 1 2005 for 1,94,000 و این یک چیز را خریداری کرده. The equipment was expected to have useful life of 3 years. 3 سال useful life داره for 22,095 operating hours and این خود دیگه متر اسیره که نمیتونین علاوه از ای new tire retreating equipment acquired cost 160 at the beginning of the fiscal year. Estimated useful life for air estimated residual value 160. The manager requested information regarding the effect of the alternative methods on the annual depreciation expenses each year. Determine the annual depreciation expenses for each of the estimated 4 years of use, the current depreciation at the end of each year, and the book value of the equipment. Straight line method इस्तेफादा करें, declining balance method इस्तेफादा करें, double declining हमें कस्म जोड़ करें. cost genius 4 साल for useful life दारा और residual value is straight line इस्तेफादा करें, double declining इस्तेफादा करें. वह बमुताबिक है जदवाल दादा वर्षमो मुताबिक यानी जदवाल जोड़ करें के साल depreciation expenses current depreciation or book value. On the basis of the data presented to the manager, the declining balance method was selected in the first week of the 4th year. The equipment was sold. Record entry the sale. Record the entry the sale assuming the price of the sale. In order करना करें हम अवल requirement के आस्तना अवल शाशुमो कदमे तानें दिगाज level शुमो वालास. वही बुध पेशुमो चिप्तारे के depreciation के इख्तिताम शोध लेक्चर एक बादी इंशाल्लाह चिप्तारे दिगा शुरू में करें इंशाल्लाह के फायदा बाशन भाई चिप्तार प्रैक्टिस करें तमाम मेथड हारा दखाने खालितान